سلام، 19 شخص از سلسله جلسات عصر دوشنبه های مجله بخارا رو در دوم مرداد ماه 1402 در مؤسسه فرهنگی قرنوز را یه دوران آغاز میکنیم. مقدم عرض میکنم خدمت استادان ارجمند جناب آقای مصطفی ملکیان، جناب آقای علیرضا بهشتی و خانم زهره حسین‌زادگان. در متن دعوتنامه اشاراتی به زندگی این فیلسوف جناب آقای جان رابز یا با تاکید امریکایی جان رابز اشاره شده و شما دوستانی هم که اینجا هستین با بیوگرافی ایشون آشنایی و من وقت جلسه رو با نمیگیرم. کتاب هایی که از ایشون ترجمه شده نظریه در باب عدالت ترجمه مرتضی نوری، لیبرالیسم سیاسی ترجمه موسی اکرمی، قانون مردمان ترجمه جعفر محسنی، اولویت حق و تصورات خیر ترجمه علی حقی، عدالت به مساوی انصاف عرفان ثابتی و چند این مقاله دیگه و مدخل لیبرالیسم جان رابز به قلم آقای دکتر عزت الله فولادوند در دائرة المعارف بزرگ اسلامی و کتاب های دیگه بوده که من اگرم بوده نتونستم در فهرست ها پیدا کنم. در حال جلسه رو با سخنرانی جناب استاد ملکیان آغاز میکنیم. خواهش میکنم جواب. نیما میکروفون عرض سلام و ادب دارم به محضر همه خانم ها و آقایان و خوشحالم از اینکه در محضر دوستانم و امیدوارم که در این دقایق وقتشون رو ضایع نکنم. سپاسگزارم هم از جناب آقای علی بهباشی هم از خانم حسین‌زادگان که در واقع مسبب الاسباب این جلسه‌اند و خیلی هم خوشحالم که در خدمت سرورم و دوست خیلی عزیزم جناب آقای دکتر بهشتی هم. من خیلی به آقای بهشتی علاقه‌مندم، هم به جهات مراتب علمیشون و هم به جهات اخلاق و منش اخلاقیشون. عرض کنم که من به نظرم آمد که امروز نکته ای رو روشن کنم که شاید مقدمه مناسبی برای ورود به همه آثار جان رابز باشه و علل خصوص همین کتاب عدالت به مساوی انصاف، و دوست داشتم که این مقدمه رو دوستان خود دقت پیش کنم چون فرصت ندارم که خیلی تکرار کنم. باید متاسفانه عبارتی رو یک بار بیشتر نگم و این خلاف عادت همیشگی من، ولی گمان کنم که برای همه کسانی که با رابز سروکار دارن یک نوع بصیرت، یک نوع روشنبینی به نوبال بیاره. ببینید وقتی که ما میشنویم که رابز معتقد بوده است که عدالت انصاف است، عدالت به منزله انصافه، به دو جهت جای سوال برای ما پیش میاد. یکی این که مگر می شود عدالت انصاف نباشه؟ این از بکنید هر کسی وقتی می شنود تعبیر عدالت را یا با لفظ عدالت در نوشته ای برخورد می کنه، خب تو ذهنش حتما متبادر می شه که عدالت انصافه. کسی که عادلانه رفتار می کنه همون کسی که منصفانه رفتار می کنه، و کسی که منصفانه رفتار میکنه همون کسی است که عادلانه رفتار میکنه. پس این چه چیزی است که کسی کتابی بنویسه تحت عنوان عدالت به منزله انصاف یا به مثابه انصاف؟ نکته دوم هم که ابهام مطلب رو بیشتر میکنه اینه که میشنویم خیلی از فیلسوفان بعد از رابز عدالت به منزله انصاف رو نپذیرفتن.
و تعجبمون بیشتر میشه که مگه میشه فیلسوفی نپذیرد که عدالت همون انصافه و انصاف همون عدالته؟ چگونه کسانی با رالز مخالفت کردن؟ فارغ از اینکه مخالفتشون قوی باشه یا ضعیف باشه، ما بتونیم مخالفتشون رو بپذیریم یا نتونیم بپذیریم، به هر حال برامون عجیبه که فیلسوفانی در مقابل رالز بایستن و بگن عدالت به منزله انصاف، به مثابه انصاف پذیرفتنی نیست. به این جهت من گفتم که یک مقدمه گفته باشم، برای این که قرابت دوگانه این موضوع، قریب و عجیب بودن مضاعف این موضوع در اذهان سروران هم کم بشه. عرض کنم که ما خیلی با مفهوم حق آشنایی داریم، که حق من این نبود که فلان، حق تو این است که فلان، حق این است که بهمان، حقوق دیگران رو ضایع مکنیم و امثال ذالک. این حق در زبان انگلیسی در واقع معادل رایت انگلیسیه و ما به حقوق میگیم رایتس. حق یعنی چیزی که من از شما طلبکارم و چیزی که شما مکلفی که به من بپردازید. این حق. وقتی میگم کسی حق دارد نسبت به فلان چیز، یعنی دیگران مکلفند که فلان چیز رو به او بدهند، فلان چیز رو از او دریغ نکنند، فلان چیز رو از او مضایقه نکنند. حق در واقع به معنای طلبکاری است، به معنای اینکه من چیزی از شما طلب دارم و بنابراین شما اون چیز رو به من بدهکاری، و بنابراین اگر نپرداختید در واقع حق من رو نپرداخته اید، طلب من رو ادا نکرده اید و عادلانه رفتار نکرده اید. اینه بهش میگیم حق. بنابراین حق در واقع طلبی است که من از غیر دارم و بدهی است که غیر به من داره. حالا اون غیر گاهی یک فرده، گاهی افراد یک گروه هم و گاهی کل شهروندان یک جامعه هم. اما حق به دو صورت قابل تصوره، و برای اینکه نشون بدم این دو صورت چگونه با هم تفاوت دارن، فرض رو بر یک جلسه دادگاهی میگیریم که در این جلسه دادگاه حسن و حسین به دادگاه رجوع کردن و در واقع حسن در واقع حسن طلبکار است از حسین، اما اسناد و مدارک کافی در دادگاه نبود. با اینکه فعل واقع اگه کسی به واقعیت نظر داشت میدونست که حسن مظلومه و حسین ظالمه، حسن طلبکار از حسینه اینو، اما اسناد و مدارک قرائن و شواهد کافی نیست، قرائن و امارات کافی نیست، و هر چه جد و جهد میکنه حسن که اثبات بکنه که من بر حقم و حسین بر حق نیست، من مظلومم و حسین ظالمه، من طلبکارم و حسین بدهکار به منه، اسناد و مدارک کفایت نمیکنه. خب در اینجا به نظر شما قاضی باید حق رو به حسن بده یا به حسین؟ وقتی اسناد و مدارک کافی نیست، وقتی تمام شواهد و قرائن و امارات تمام برخلاف حسنن و بر وفاق حسینن، طبعاً قاضی باید حق رو به چی بده؟ به حسن، به حسین باید بده. با اینکه فعل واقع حق رو چیه در واقع؟ با حسن. برای تفکیک این دوتا از هم در زبان انگلیسی و در زبانهای اروپایی و هم در قلمرو فلسفه حقوق، هم در قلمرو فلسفه اخلاق اومدن گفتن ما بیایم رایت را، یعنی حق را، به دو قسم تقسیم کنیم. بگیم رایت گاهی از مقوله انتایتلمنت، یعنی گاهی از مقوله استحقاق، که حالی من خودم ترجمه خودم رو بعدم خواهم گفت. استحقاق رو تو کتاب ها معمولا به این صورت ترجمه میکنن، انتایتلمنت رو میگن استحقاق، میگن گاهی از مقوله استحقاق انتایتلمنت،
و گاهی از مقوله دیزرت، یعنی از مقوله مثلا حق ترجمه میکنن، گاهی ترجمه میکنن جزا، گاهی ترجمه میکنن به سزا. خب حالا این دوتا رو من کاری به ترجمه هاش فعلا نداشته باشم، با شما توضیح بدم. اگر در دادگاه حسن در عین اینکه فی واقع حق با اوست محکوم شد و نتونست حقش رو از حسین بگیره، اونی که دادگاه میدهد به حسین، این به حسین میده، این به حسین، این انتایتلمنت حسین هست، اما دیزرت حسین نیست. یعنی دادگاه چاره نداره که به حسین بگه که این 50,000 تومان مال توه، نه مال حسن. بنابراین 50,000 تومان رو بر وفق قانون حسین میگیره از حسن، اما فی الواقعی همچی طلبی از حسن نداشته. بنابراین میگیم 50,000 تومان دادگاه به حسین داد و این 50,000 تومان انتایتلمنت حسینه، اما دیزرت حسین نیست. یعنی چه؟ یعنی اگر ما باشیم و نهادهای اجتماعی و از جمله نهادی به نام قوه قضاییه و تمام پروتکل ها و تمام برنامه هایی و تمام آیین نامه هایی که در قوه قضاییه باید اعمال بشه، البته اگر ما باشیم و اینا، ما باید 50,000 تومان بدیم به حسین. بنابراین حسین در واقع در محکمه چون غالب اومده و حاکم اومده، 50,000 تومان از حسن میگیره. اینجا میتونیم بگیم این 50,000 تومان انتایتلمنت حسینه، اما فی الواقع حق حسین نبود، دیزرت حسین نیست. چسترتون نویسنده خیلی معروف انگلیسی در اوائل قرن 20 و اواخر قرن 19 یکی از داستان‌های کوتاهش، داستان کوتاه خیلی جالبیه. در این داستان کوتاه قاضی دو نفر، به حال اجازه بدید من چون حافظم ضعیفه بگم، جک و جورج. جک و جورج رو در دادگاه حاضر می‌کنه. از تمام قرائن و امارات قاضی خودش متوجه میشه که حق با جورج، ولی دادگاه جوری پیش میره که بر اساس اسناد و مدارک و دفاعیه های وکیل و فلان و بهمان باید حق رو به کی داد؟ به جک داد، با اینکه حق با جورج. اومد چسترتون میگه که قاضی در این گونه مواقع وقتی حق رو میداد به جک، با اینکه مال جورج بود، میگفت که ای جک، به حکم من این پول از آن توه، اما یک پیشنهاد برای خرج کردنش میکنم. این پولی که به حکم دادگاه میدم به تو، یک پیشنهاد میکنم برای خرج کردنش. برو این پول را و باش یک روح دیگر بخر، این روح فعلی تو بنداز پیش سگان. اگرچه شک دارم که سگان هم اگر بفهمن این روح چه جنسیه بهش لب بزنن، ولی پیشنهاد میکنم این پولی که از جورج گرفتی برو و باش یک روح دیگر بخر، این روح، روح متعفنی. خب این معنیش چیه؟ معنیش اینه که من به عنوان یک قاضی چاره ندارم که این پول رو بدم به چی؟ بدم به توی جک، چاره ندارم، اما میدونم که حق از آن جورجه. در اینجا باید بگیم جک انتایتلمنت نسبت به این پول داره، اما دزرت نداره. دزرت از آن کیه در واقع؟ دزرت از آن جورجه. بنابراین میتونیم بگیم که رایت ها، یعنی حق ها، حقوق به دو دسته قابل تقسیمند. حقوقی که من دارم به حکم نهادهای اجتماعی، مثلا به حکم نهادی به نام قوه قضاییه، و حقی که من به لحاظ طبیعی و اخلاقی دارم. خیلی وقتا این دوتا بر هم انطباق پیدا نمی کنن. حالا یا به جهت جهل قاضی و به جهت عدم مهارت و چیره دستی قاضی، یا به سبب فقدان اسناد و مدارک و قرائن و شواهد و امارات حقوقی، یا به جهت اینکه قاضی رشوه گرفته، یا به هر جهت دیگری، یه انتایتلمنتی وجود داره، یه دزرتی، و این دوتا بر هم انطباق پیدا نمی‌کنه. به ندرت پیش میاد در محاکم، البته در کشور ما نه، اما در کشورهای دیگه. کشور ما که همه چیزش واقعا بر طبق مر عدالت و حق، اما در یک کشورهایی هست که در دادگاهشون به ندرت پیش میاد،
که اینتایتلمنت و دزرف بر هم چی پیدا بکنن؟ انتباه پیدا بکنن. خب بنابراین من سرفراز از دادگاه میام بیرون بلبان حاکم، چیزی به عنوان اینتایتلمنت خودم دریافت کردم، اما اینتایتلمنت حق من نیست، یعنی دزرت من نیست. بنابراین رایت را میشه تقسیم کرد به اینتایتلمنت و دزرت. اینتایتلمنت یعنی اونی که به حسب مجاری اداری و نهادهای اجتماعی به من میرسه، و دزرت اونی که اخلاق و طبیعت میگه حق اینه. حالا اخلاق و طبیعت هم دوبار به هم به کار بردم. دیگه این که چرا میگم اخلاق و طبیعت، این دوتا چه ارتباطی با هم دارن، این دیگه بحث من رفتی پیدا نمی کنم. خب حالا بر این اساس پس در واقع در این حال که عدالت همیشه با حق سر و کار داره، یعنی همیشه با رایت سر و کار داره، اما معانی مختلف عدالت بسته به این که با سنخ دزرت رایت سر و کار داشته باشن یا با سنخ انتایتلمنت رایت سر و کار داشته باشن، خب اینا با هم تفاوت میکنن. و حالا نظریه رالز به نظر من میتونه معلوم بشه که چرا رالز یه نظریه خاص خودش داره و چرا کسانی باش موافقن و چرا کسانی هم البته باش مخالفن. حالا من عدالت رو به این با این تفکیک کردم، عدالت رو میگم که پنج معنا و پنج تئوری بزرگ در باب عدالت داده شده که این پنج تا رو من خدمتتون عرض میکنم. اون وقت پنجمینش که نظریه رالزه مشخص میشه که چرا متفاوته با نظریات دیگه است و چرا قریب نیست که کسی بگه من عدالت به منزله مثلا انصاف رو قبول ندارم. البته خود من ملکیان کاملا قبول دارم. من میگم چرا قریب نیست، عجیب نیست که کسانی قبول ندارم. خب اولین معنای عدالت یعنی اینکه آنچه اخلاقا جایز است، هر رفتاری که اخلاقاً جائز باشه من انجام بدهم، به این رفتار میشه گفت رفتار عادلانه. بنابراین اولین معنای عدالت که وسیع‌ترین و گسترده‌ترین معنای عدالت هم هست اینه که عدالت یعنی آنچه اخلاقاً جائز است. به تعبیر دیگری عدالت چیزی جز جواز اخلاقی نیست. اگر کاری، رفتاری، گفتاری، کرداری این اخلاقا جواز داشت، یعنی من مجاز بودم که اون رفتار رو، اون کردار رو، اون گفتار رو، اون کار رو، اون فعل رو، اون عمل رو، هر چی میخوایم تعبیر کنیم ازم صادر بشه، ما در این صورت گفته میشود که این رفتار رفتاریست عادلانه. عدالت به این معنای اول یعنی جواز اخلاقی، یعنی آنچه اخلاقا جائز. خب وقتی میگیم آنچه اخلاقا جایز است، ببینید دیگه نگفته این آنچه چه چیزیه، توجه میکنید، و نگفته این که درجه جوازش چقدر شدت و ضعف داره. گفته این همین که جایز باشه به لحاظ اخلاقی من مثلا کاری رو انجام بدم، این کار به لحاظ اخلاقی جایزه و چون به لحاظ اخلاقی جایزه باید این کار رو بگم مصداقی از مصادیق و عدالته و رفتار من رو در اون صورت باید بگم رفتاریست عادلانه. این معنای اول عدالته. معمولا در مباحث امروزین عدالت این معنا به این معنای وسیعش فقط تو اخلاق کاربرد داره، در حقوق کمتر کاربرد داره و در مباحث سیاسی و حقوق سیاسی هم به همین ترتیبه. عدالت معناش کمی از این مزیع‌تر و تنگ‌تر. این معنای اول. معنای دوم از عدالت یعنی آنچه اخلاقاً به اشخاص دیگر بدهکارم. آنچه اخلاقاً به اشخاص دیگر بدهکارم. هرچه من اخلاقاً به شما بدهکارم، اگر اینو رعایت کردم کار من عادلانه است و اگر رعایت نکردم کار من عادلانه نیست. عدالت مصداق بدهکاری هایی است که من به اشخاص دیگر دارم. خب اینجا با معنای قبلی خیلی فرق کرد. از چه جهت فرق میکنه؟ لااقل یکی این که در اینجا گفتیم، در این معنای دوم گفتیم آن چه اخلاقا به اشخاص دیگر بدهکاره. وقتی میگیم به اشخاص دیگر بدهکارم، عدالت رو از دو حوزه بیرون برده. یکی ارتباط من با خودم، چون گفتیم آنچه اخلاقاً به اشخاص دیگر بدهکارم،
و اشخاص دیگر وقتی میگیم یعنی خودم از عدالت میرم بیرون و این معناش اینه که طبق این تلقی از عدالت رفتاری که انسان با خودش میکنه رو نمیشه عادلانه دونست نه غیر عادلانه، چون اصلا عدالت اینجا جاش نیست. یعنی اگر من استعدادهای خودم رو کاملا شکوفا کردم نمیشه بگن با به خودش با خودش عادلانه رفتار کرده. اگه همه استعدادهای خودم رو نابود کردم بازم نمیشه بگم با خودم ناعادلانه رفتار کردم، چون در اینجا عدالت فقط در ارتباط شخص با اشخاص دیگر طرح میشه. اینو می‌کنیم. بنابراین دیگه اگر خودم رو کشتم کسی نباید بگه با خودش بی‌عدالتی کرد، و اگرم خودم رو نکشتم نمیشه بگم با خودش عادلانه رفتار کرد، چون طبق این تلقی عدالت در ارتباط شخص با اشخاص دیگر طرح میشه. با اشیا هم نمیشه گفت، چون گفتم آنچه ما به اشخاص دیگر بدهکاریم، بنابراین به جمادات دیگه در ارتباط من با جمادات، یعنی ارتباط من با محیط زیست مثلا، ارتباط من با گیاهان، ارتباط من با جانوران، دیگه اینجا باز جا جای عدالت نیست. پس این یک جهت اول که عدالت به معنای اول از عدالت به معنای دوم وسیع‌تر بود، چون عدالت به معنای اول دیگه نمیگفت اشخاص دیگر، این میگه اشخاص دیگر و با اشخاص دیگر هم خود من را که در عین این که شخصم شخص دیگر نیستم مستثنا میکنه و هم اشیاء را هم مستثنا میکنه، یعنی جمادات را، نباتات را و حیوانات. نه این که میگه اونا ناعادلانن، نه، میگه اصلا جای بحث عدالت در اونجا نیست. اما به یک معنای دوم هم این معنای دوم مزید تره، و اون این که ما در اونجا میگفتیم آن که اخلاقا جائز است، اما اینجا گفتیم آن که به اشخاص دیگر بدهکاری و بدهکاری مزیدتر از جائزه. خیلی کارها اخلاقا من میتونم با شما بکنم جائزه، ولی شما از من بده نده، طلب نده، ولی خیلی وقتا هم جائزه من رفتار رو با شما بکنم و شما اون رفتار رو از من چی دارید؟ طلب. اگر من 1000 تومان از شما قرض گرفتم جائز است دینم رو به شما بپردازم، اما نه فقط جائز است بلکه شما این پرداخت دین رو از من چی دارید؟ طلب دارید. اما اگر من به شما سلام کردم اینجا باز کار جائز اخلاقی داشت کردم با شما، اما شما از من طلب نداشتید. توجه کنید در این معنای دوم طلبها مهمه، اونایی که ما به دیگران بدهکاریم و دیگران از ما طلب دارن. خب و اینجاست که این معنای دوم شامل عدالت میشه اما شامل شفقت نمیشه. این معنای دوم عدالت شفقت رو از عدالت میبره بیرون. چرا؟ چون من در عدالت رفتار جائز اخلاقی با شما میکنم اما رفتاری هم میکنم که شما از من طلب دارید، اما در شفقت من رفتار جائز اخلاقی با شما میکنم، کاری که با شما میکنم جواز داره اما شما از من طلبی نداشتید. عدالت فرقش با شفقت در اینه که در عدالت من سر سوزنی حق شما رو نمیخورم اما به شما هم اجازه نمیدم سر سوزنی حق منو بخوری، اما در شفقت سر سوزنی حق شما رو نمیخورم و بخش از حقوق خودم رو بدون اینکه از من طلب داشته باشید خودم میخوام به شما ببخشم. این معنای دوم در واقع اون چیزیست که در مسیحیت بهش گفته میشه چی؟ بهش گفته میشه چریتی، یا بهش گفته میشه محبت، یا به زبان یونانی بهش گفته میشه اگاپه. این معنی دوم در زبان بودا بهش گفته میشد شفقت، در لسان مسلمانان بهش گفته میشه رحمت، گاهی بهش گفته میشه احسان. بالاخره در این معنای دوم تقابل پیدا میکنه عدالت، تقابل نه به معنای مخالفت، دو چیزه، عدالت یک چیزه و شفقت یا به تعبیری محبت یا به تعبیری عشق یا به تعبیری نیکوکاری یا به تعبیری حس اخلاقی یا به تعبیری رحمت یا به تعبیری احسان، همه اینا چیز دیگری هستند، چون شفقت تو کسی از ما طلب نداره اما عدالت رو از ما طلب دارن. بنابراین کارهای جائز اخلاقی که من نسبت به شما انجام میدم اونایش فقط مصداق عدالت هستند که اگر انجام نمیدادم شما حق داشتید از من مطالبه کنید، اما شفقت هم با اینکه جایزه به لحاظ اخلاقی ولی یه کسی اگر انجام ندادم از من طلب نداره.
اینم معنای دوم عدالت. میبینید در این معنای دوم عدالت ما در واقع به دو معنا عدالت رو تنگتر کردیم نسبت به معنای اول. اما معنای سوم عدالت، معنای سوم عدالت یعنی آنچه من به دیگران بدهکارم و دیگران برای باز پس گرفتنش حق دارن از قوه قهریه استفاده کنن. و قوه قهریه وقتی اینجا میگیم منظور قوه قضایی است به علاوه پولیس. در این معنی سوم ببینید باز عدالت چی شد؟ باز تنگتر شد. میگیم آنچه من به شما بدهکارم ولی اگر استنکاف کردم از پرداخت این بدهیم به شما، شما حق دارید به قوه قضایی متوسل بشید، به پلیس و کلانتری متوسل بشید. معمولا میگن به قوه جبریه و گاهی میگن به قوه قهریه. قوه قهریه مجموعه قوه قضایی است برای پلیس. این معنی عدالت تنگتر. چرا؟ مثال بزنم. فرض کنید که من قراردادی با شما ببندم و به مقتضای این قرارداد باید خونه رو یک ماه دیگه به شما پس بدم. در اینجا پس دادن این خونه بدهی است که من به شما دارم. اما اگر به شما پس ندادم، شما میتونید به قوه قضاییه رجوع بکنید و بگید این حق منو پس بدید. درسته؟ این یکی دیگه هم به شما میگم. در عالم دوستی به شما قول میدم که فردا بیا منزل شما، ولی فردا خلف وعده میکنم. من حق خلف وعده نداشتم، بنابراین این که به بعدم عمل کنم و با شما از من طلب داشتی نداشتی، بازم طلب داشتی، ولی دیگه طلب این نیست که بتونی به قوه قضاییه رجوع کنی. یعنی قوه قضاییه نمیگه که کسی که قول داده بود فردا شب بیاد خونه شما اگر نیامد موجه بهش بکنی. پس بدهی هایی هم که ما به یک دیگر داریم، ببینید اول میگفتیم کارهای جائز، تو تعریف دوم گفتیم کارهای واجب که بدهی ما بود، حالا تو کار سوم میگیم کارهای واجبم که باید نسبت به شما انجام بدم. یعنی طلبهایی هم که از من دارید باز به دست تقسیم میشه. طلبهایی که از من دارید ولی اگه ندادم هم میتونید به قوه قضایی متوسل بشید و از من بازپس بگیرید. اما طلبهایی هم دارید از من که به قوه قضایی نمیتونید متوسل بشید و از من مطالبه بکنید و استنکاف من رو جرم تلقی کنید و متناسب با جرم جریمه بر من تعیین بکنه قوه قضاییه. همچی چیزی نیست و خیلی کارها هست از این مقوله هست که در عین حال جزء واجبات من بده ترم به شما، ولی اگر ندادم دست شما به جای بند نیست. فقط و فقط من به لحاظ اخلاقی تخلف کردن، به لحاظ قانونی همون شهروند خوبی هم. یعنی اگر من تمام قولهایی که به رفقام دادم در تمام عمرم خلف کرده باشم، هنوزم میگن فلانی یک شهروند خوبه چون خلاف قانون چیز عمل نکرده. درسته؟ با اینکه همش طلبهایی بود که شما از من داشتید. اینم معنای سبب عدالته که با دامنه عدالت رو اگر دقت بکنید بازم تنگ تر. اما یک معنای چهارم، معنی چهارم اینه که عدالت یعنی این که ما دزرت دیگران رو بپردازیم، نه این تایتلمنتشون. یا توی ما میگفتیم یه دزرت داریم و یه این تایتلمنت داریم. فرض کنید که من در همون دادگاه که من ظالمم فعل واقع و شما مظلومی، من تو دادگاه با این که ظالمم مظلوم خودم رو جلوه دادم و خلاصه شما اسناد و مدارک تاریخی داده بر محکومیت من پیدا نکردید و قاضی منو حاکم کرد و شما رو محکوم. آیا و گفت به شما گفت که 50,000 تومان به مصطفی بدید. شما این 50,000 تومان رو که به من میدهید واجب می‌کنید. این 50,000 تومان که به من میدهید حق من نبوده به من بدید. چون این تایتلمنت بود. اما عدالت در این معنای چهارمش معنیش اینه که من دزرت دیگران رو پردازم. من کاری نداشته باشم که نهادهای اجتماعی چی میگن. من خودم که میفهمم، من که میفهمم به شما ظلم کردم. عدالت این نیست که بگم آقا اومدیم رفتیم دادگاه، دادگاه هم این حکم صادر کرد، منم که طبق حکم دادگاه با تو عمل کردم. میگیم طبق حکم دادگاه عمل کردی اما عدالت من چهارم عمل نکردی. چون طبق قول دادگاه که عمل کردی، طبق چی عمل کرده ای؟
طبق انتایتلمنت عمل کرده ای، نه طبق نظر. عدالت اینه که آدم در مناسبات اجتماعی، چه مناسبات اشخاص با اشخاص، چه گروه ها با گروه ها، و چه دولت ها با دولت ها، و چه دولت ها با سازمان های بین المللی. یعنی چهار تا ارتباط، عدالت از آن کسی است که دزرت دیگران رو میپردازه، نه این تایتلمنتشون. نمیگه که تو فلان نزاعی که بین دو کشور برقرار شد فلان سازمان بین المللی حکم کرد که فلان و بهمان، نه، اون کشور باید بگه اونی که من فلواقع بدهکارم به اون کشور باید بپردازم، نه اونی که به حکم فلان سازمان بین المللی و فلان دادگاه بین المللی دارم میپردازم. عدالت در اینجا به معنای پرداخت دزرت های اشخاصه، یعنی پرداخت چیزهایی که طبیعتا و اخلاقا دیگران از من طلب دارن، نه به حکم قوه قضایی از من طلب دارن. اینات میکنیم؟ خب اگر این معنا رو دقت بکنیم ببینیم این معنا هم یه تفاوتهایی با معانی قبلی داره. اولا در اینجا گفتم که آنچه که دزرت اشخاص دیگر است، باز ببینید در این معنای عدالت هم ارتباط با خودم رفت بیرون، درسته؟ توی گفتم آنچه به اشخاص دیگر به عنوان دزرت طلب دارم، ببخشید بدهی دارم، نه به عنوان انتایتلمنت. من اینم همینجا بگم، یعنی یادم رفت که قولی که داده بودم. ببینید در باب این چهار تا کلمه‌ای که در زبان‌های حقوقی و اخلاقی وجود داره، ما در فارسی خیلی در ترجمه مشکل داریم. یکی رایت که گفتم خودش به دو قسم تقسیم میشه، یکیش انتایتلمنت و یکیش چیه در واقع؟ دزرت. برای کمی چیز به نام دو یا دیو در انگلیسی. این چهار تا رو ما در زبان فارسی خیلی مشکل داریم در ترجمهش. همه رو حق ترجمه کردن، بعضی رو استحقاق ترجمه کردن، بعضی رو جزا ترجمه کردن، بعضی رو سزا ترجمه کردن. خب من دو یا دیو که اصلا به بحثم ربط نداشت که پیش نکشیدم از توی امروز، اما این ستایی که پیش کشیدم و ترجمه خودم رو بگم، من معتقدم رایت رو باید ترجمه کرد به حق، دزرت رو باید ترجمه کرد به سزاواری، و انتایتلمنت رو به خواستاری. من تو قوه قضاییه وقتی به سود من حکم شد، من از شما یه پولی رو خواستار میشم، این انتایتلمنت منه. اما یا من سزاوار این پولم هستم؟ سزاوارش نیستم. بنابراین من میگم دزرت رو باید ترجمه کرد سزاواری، و انتایتلمنت رو باید ترجمه کرد به چی؟ به خواستاری. من اگر به حکم قانون از شما طلبکار شدم، من خواستار اون پولم از شما، اگرچه سزاوار اون پول نیستم، چون حقم نبود پول از شما بگیرم، اما به هر حال به حکم دادگاه از شما این ترکلمت دارم. خب اینم معنای چهارم. اما معنای پنجم که عدالت منزلی انصاف، این من پنجمین معناست که رالز حرف کرد در نظری عدالت. ریشه های این فکر رالز، حالا سرکارم حتما خواهند گفت آیده تو بشید، ریشه های این اندیشه به صورت خیلی محوم و هم در قبل وجود داشته، اما به هر حال کسی که به حق باید گفت مبدع این نظریه عدالت به منزل انصافه، خود رالز. خب رالز عدالت رو به چه معنا؟ رالز عدالت رو به معنای سخت گیرانه تری به کار می برد. رایت عدالت به نظر رالز یعنی این که من چنان رفتار کنم که کسانی که طلبی دارند متناسب با طلبکاران دیگر دریافت کنند. ما چجور نهادهای اجتماعی رو تنظیم کنیم؟ جوری تنظیم کنیم که اونایی که از کالاهای اجتماعی طلبی دارند، از خیرات اجتماعی طلبی دارند، از آموزش در جامعه طلب دارند، باید آموزششون داده بشه، باید تغذیهشون تأمین بشه، باید مسکنشون تأمین بشه، خوراک و پوشاک و نوشاک و مسکن و تمام اینا طلبهاییست که ما از یک ساختار اجتماعی داریم. رالز میگفت که عدالت اینه که همه کسانی که طلب دارن از جامعه طلبشون رو متناسب با دیگران دریافت کنن.
اگر متناسب با دیگران دریافت نکنند این عدالت نیست. من حالا یک مثال میزنم ما ببینید. فرض کنید که من و شما هر دومون 20 واحد حق از جامعه طلب کار، حالا این حق میتونه حق آموزش باشه، حق امنیت باشه، حق رفاه باشه، کار نداره. بالاخره ما در جامعه از نهادهای اجتماعی حقی طلب کنیم. فرض کنید من و شما دوتامون هر دو 20 واحد از جامعه طلب کنیم. اگر جامعه بیاد و به شما 20تون رو بده و به من 10 بده، هر دو من 20 طلب دادیم، اما 20 شما رو بهتون بده، 10 از 20 من به من 10 رو بده، به معنای دوم عدالت نسبت به شما عادلانه رفتار کرد. به معنی دوم عدالت، معنی دوم عدالت این بود که ما اون چرا که بدهکاری بپردازیم دیگه، طبق معنای دوم عدالت نسبت به شما جامعه عادلانه رفتار کرده، 20 طلب داشتید 20 تا بهتون داد، اما نسبت به من چیکار کرده؟ ناعادلانه رفتار کرده، چون من 20 طلب داشتم ولی من چند داده؟ 10. پس طبق معنای دوم عدالت با شما عادلانه جامعه رفتار کرده، با من ناعادلانه رفتار کرده. اما طبق معنای رارز با هر دو ناعادلانه رفتار کرده. چرا؟ چون اگر دو تا آدم یه حق مساوی دارن نمیشه به یکیشون 20تاشو بدید به یکیشون 10تاشو بدید. اگه دارید به هر دوتاشون 20تا بدید، اما اگه امکاناتتون کمه به هر دوشون 18 بدید. به هر دوشون 14 بدید. اگه دارید ای جامعه، خب هم مصطفی رو 20تاشو بهش بده، هم اون آقا و خانم دیگه. حالا که نداری چرا اومدی به اون آقا و خانم 20 تا رو دادی، به مصطفی 10 تا رو دادی؟ حالا که نداری شما 30 تا داشتی چرا به اوشون 20 تا دادی، به این 10 تا دادی؟ 30 تا رو 15 تا به ایشون دادی، 15 تا به من. توجه می‌کنی؟ یعنی عدالت یه امر مقایسه‌ایه. نمیشه گفت که اون که 20 تاشو حقشو گرفت بگه خب جامعه خیلی خوبه، بره دنبال کار زندگیش، بگه خب حالا با ما که جامعه خوب رفتار کرد، حالا با دیگران خوب رفتار نکرد. نه. حالا دقت بکنید، چهار تا مثال میخوام بزنم که بفهمید چقدر این معنای چهار پنجمی که رارز میگه چقدر انسانی تر و چقدر عمیق تر از اون معنای دومی است که مهمترین معنایی بود که در میان این معانی قبلی گفته بود. پس مثال اول این بود که هر دومون 20 طلبکاری، جامعه به شما 20 تا رو میده، به من 10 تا میده، چون 30 تا بیشتر نداره، 20 تا میده به شما، 10 تا میده به من. خب طبق معنای دوم عدالت با شما عادلانه رفتار شدید، با من ناعادلانه. طبق معنای پنجم با هر دومون ناعادلانه رفتار شده، چون در مقایسه ما یه مقدار طلب داشتیم. چرا دو مقدار از این طلب رفت؟ یه مقدارش پرداختید، یه مقدارش نپرداختید. خب امکانات نداشتیم، خب امکانات ندارید، بیاید همون امکانات رو برابر بدید. درسته وقتی به دو تا اون 15 بدید، به هر کدام هنوز 5 تا بدهکاری طبق معنای دوم، اما خب لاقل طبق معنای پنجم چیکار کردید؟ عادلانه رفتار کردید. خب حالا اگر بیاد به شما 5 بده، توجه می‌کنید؟ به من هم 5 بده، طبق معنای دوم با هیچ کدوم عادلانه رفتار نکرد، چون هر دومون 20 طلب داشتیم ولی به هیچ کدوم 20 نداده. اما طبق معنای رارزی با هر دومون چی شده؟ عادلانه رفتار شده. امکانات جامعه 10 تا بیشتر نبوده، خب 5 شش شده به شما، 5 شش هم داده به من. حالا فرض کنید که این هم مورد دوم. مورد سوم موردی است که بیاد به شما، به شما 17 بده، به من هم 17 بده. مثل موردی که چی باشه؟ 5 و 5 داده باشه. ببینید بالا پایین فرق نمی کنه، در هر دو حال پول فرق نمی کنه. به دوتا اون 5 بده، با وقتی به دوتا اون 17 بده هیچ فرق نمی کنه، چون در هر دو حالت در معنای دوم عادلانه رفتار نشده، اما در معنای رازی عادلانه رفتار شده. خب حالا فرض کنید که بیاد به شما 18 بده، به من 14 بده. این نه در معنای اول عادلانه با شما رفتار کردی، چون از 20 18 بتون بده، با من هم عادلانه رفتار نکرده، چون چیکار کرده؟ 14 داده از 20. به معنی رازی هم عادلانه رفتار نکرده، چون با ما مساوی نداره.
مساوی نه، باید مساوی میدن. انعطاف میکنه. پس اینجاست که میفهمیم فرق میکنن که جامعه وقتی بدهکاری هایی داره، اگر همه رو میتونه بپردازه، همه رو باید بدهیاشو بپردازه. اما اگه همه رو نمیتونه بپردازه، نمیتونه به بعضی. مثال میمونه، منابع آب کشور یه مقدار خاصی، به همه نمیتونه روزی 200 لیتر آب بده، اما نمیتونه به مردم تهران 200 لیترشونو بده، توجه میکنید، و به مردم سیستان و بلوچستان 10 لیتر هم نده. خب میگه آقا آبمون کمه، میگیم اگه آبتون کمه قبول داریم، اگه آبتون کم نبود که باید به همه مثلا میگم روزی 200 لیتر آب میدادید، اما حالا که آبتون کمه که نمیتونید 200 لیتر به مردم تهران بدید، ولی به مردم سیستان و بلوچستان 5 لیتر بدید، نمیتونید بدید. این عدالت رازی در شرایط نشده. عدالت رازی مقایسه ایه، یعنی میگه هیچ آدمی نمیشه فهمید باش عادلانه رفتار کردن یا غیر عادلانه، مگر ببینیم این آدم طلبکار رو باش رفتاری مثل بقیه طلبکارها کردن یا مثل بقیه طلبکار رفتار نکردن. اون چهار تا معنای قبلی مقایسه ای نبود، هر کسی حق خودش رو میگرفت و میرن. اینجا میخوان بگن نه، اینجا میخوان بگن اگر همه ما روزی 200 لیتر آب از جامعه طلب داریم، اگر داره باید به هممون 200 لیتر بده، ولی اگر یک پنجمشو داره هممون باید 200 لیتر اون بشه یک پنجم بشه چک. پس اولی این روش میگن انصاف. انصاف یعنی همه رو برابر دیدن. عدالت به منزله انصاف یعنی طلبکارانی که وضع مساوی دارن، اگه همه بدهیشون دادید همه رو بدید، اگر هم کمتر از همه بدهیشون دادید چه بکنید؟ در واقع بازم همه رو به یک انداز کمتر بدید. یعنی اگر از 20 من به من صفر میدادن و از 20 شما باز به شما صفر میدادن، عدالت من دوم رعایت نشده بود، اما لاقل عدالت من رازی چی شده بود؟ رعایت شد. این باید رعایت بشه که ما از مواهب، خیرات، کالاها، این رو به صورت مختلف ترجمه میکنیم، این social goods میگن، خیرات اجتماعی، کالاهای اجتماعی، مواهب اجتماعی، خوبی های اجتماعی، من خودم میگم خواسته های اجتماعی. از خواسته های اجتماعی باید به طلبکارانی که وضعشون به لحاظ طلب مساویه به همه به یک اندازه داده بشه. حالا اگر جامعه به همه میتونه همه حقشون رو پردازه، بسیار خوب. اما اگه جامعه امکاناتش در آموزش، در پوشاک، در نوشاک، در خوراک، در امنیت، در عدالت اجتماعی، در همه چیزی، در همه چیز به یک اندازه باید عرض میکنم حق دیگران کم بشه. بنابراین در حالت ایدئال خوب جامعه حقوق همه شهروندان رو به همون معنای دوم بپردازه، اما در حالتی که نمیتونه به معنای دوم بپردازه، باید لااقل کمبودها رو سرشکن بکنه در بین همه، به یک اندازه بپردازه. انصافی که در اینجا گفته میشه، عدالت منزله انصاف، یعنی عدالت به منزله اینکه کسانی که در شرایط برابرن برابر دریافت کنن. حالا برای این برابری هم که دریافت میکنن حقشون نباشه، بازم خیلی بدهطلب دارن از جامعه، ولی اول به اندازه مساوی دریافت کنن. عدالت رارز بنابراین دو تا ویژگی داره. یک ویژگی اینه که عدالت به برابری خیلی بها میده، اگه دقت بکنید، چون میگه باید رفتار برابر با شهروندان کرد. البته یک اصل دوم استثنایی داره که به اون وارد بحث نمیخوام بشم، چون خواستم فقط بگم عدالت منزله انصاف چه میگن، عدالت منزله انصاف. بنابراین کسانی که با رارز مخالفت میکنن، یک مخالفتشون اینه که تو چرا مقایسه ای میکنی عدالت را، توجه میکنی؟ ولی نه، من رارز میگم نه، عدالت باید مقایسه ای باشه. و نکته دوم این که رارز میگه در پرداخت بدیهای اجتماعی مساوات باید رعایت بشه، یک نوع اگالیتاریانیزم در رارز هست که در نظریه های عدالت دیگه نیست. به زبان ساده و شما بگم، نظریه های عدالت دیگه عدالتشون لزوماً برابری نمیگره، اما عدالت رارز لزوماً برابری آوری. این را تو کنید، این هم نکته دوم. اما نکته سوم وجود داره، و اون نکته سوم اینه که یک جا استثناء در واقع رارز میزنه که اصل دوم رارزه، که فقط بهش اشاره میکنه، که اگر ستم دیده ترین
محرومترین، مسمنترین، نیازمندترین قشرهای جامعه از ضروریات زندگی بی‌بهره میشن، اینجا تنها جایی است که میتونه اون قاعده اول ما چی بهش بخوره؟ استثناءش بخوره. توجه میکنید؟ یعنی اگر دیدیم بخوایم به صورت برابر عمل بکنیم، نیازمندترین ها نابود میشن، اینجا تنها جایی است که اول باید نیازمندی های محرومترین، خیلی تاکید میکنه بر محرومترین، محرومترین قش اول باید نیازمندی های لابودمتش برآورده بشه، از بقیه باید اون قاعده اولی که میگفتن که طلبکاران برابر رو میزان بدهی برابر بشون به پردازی داره بشه. خب اینجا میفهمیم که پس عدالت منزل انصاف واقعا هم یه حرف بدیهی نبوده که رامز میزده، اون نظریات دیگه لزوما انصاف درش نبود. انصاف به معنی اگالیتریزم، به معنای به چشم برابر به همه طلبکاران نگاه کردن. من میخوام بگم اینقدر این با وجدان آدم این حرف صادقه و میخونه که حتی در شفقت هم شما نمیبینید، با اینکه ما داشتیم تو عدالت حرف میزدیم، یه تو شفقت، یعنی جایی که هیچ کسی هیچ طلبی از من نداره. فرض کنید 5 تا فقیر بیان پیش من، 8 فقیر هیچون که از من طلب ندارن، پس اگه من کمک بهشون کردم، کمک چی خواهد بود؟ از باب شفقت دیگه، از باب عدالت که نیست، چون بدهی بهشون ندارم. اگه 5 تا فقیر اومدن پیش من و از بقیه جهات مثل من بودن، به نظر شما اگر من به یکشون 10 تومن بدم، به یکی 2 تومن، به یکی 7 تومن، شما یکی به نظرتون نمید وجدان شما معذب میشه؟ باید که اینجا اصلا بدهی هم نداشتم بهشون، هر چی میدادم دست خودم بود، چون بدهی که من فقرا بدهی ندارم. عدالت که نمیگه به فقیر کمک بکن، عدالت میگه قرض تو ادا کن. پس این از باب شفقت وقتی من کمک میکنم. اما اگه دقت بکنید، وقتی من به 5 تا فقیر که اوضاعشون مثل همه، به یکی 10 تومن میدم، به یکی 5 تومن میدم، به یکی 3 تومن میدم، به یکی 2 تومن، به یکی 1 تومن، شماها یکم به نظر میاد که من یکم آدم لطیفی نیست، آدم سالم سالمی نیست. نگاه میکنید در من یک نوع گرفتگی میبینید، در من یک نوع ناهمواری میبینید. میگه خب 5 تا آدم اومده بودن، پول 50000 تومان بود، 10000 تومان بهش میده، چرا اینو به یکی 14000 تومان دادی، به یکی 11000 تومان دادی، به یکی 3000 تومان دادی، به یکی 2000 تومان؟ با اینکه این تو کجاست؟ تو شفقته. خب اگه تو شفقت اینجور باشه، نظر شما تو عدالت اینجوری نباید باشه؟ تو عدالت که اصلا طرف مقابل طلب داره، وقت من به 5 تا طلبکارم بگم که چون تو همچی از قیافت خوشم میاد، به تو نصف طلبت رو میپردازم، به این یکی 1/3 طلبش رو میپردازم، به اونم 1/2 طلبش رو میپردازم، به اونم 1/10 طلبش رو میپردازم، به نظر میاد که همین حالی که در ارتباط شخص با شخص وجود داره، در ارتباط جامعه با شهروندان خودش هم به عینی قابل تکراره. خب این در واقع خواستم بگم این نظریه متفاوت با بقیه نظریه، اما دیگه تفصیلاتش رو دیگه من وقتم تمامه و حتما دیگه استادم بیشتر از اینو توضیح خواهند داد. بسیار.